اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بعضی از افرادها میگه که الله یاری چرا مناظره نمونی و او بسیار علمی شخصیت داره و او بسیار از افرادها را اهل سنت را یعنی شکست داده. شما تو که در کلان پیمانه هیچ کدام اهل سنت علمایش که دزی مناظره نکده و همیتر شیعه علمای شیعه هم که دزی شخص مناظره نکده. چرا؟ وجه شمور کستم شما نادان هستین از زنی من جوانهای عزیز، البته پاکم هستین، ما را قبول دارم، چون که شما که اهل بیت محبت داری و یک نفر که ما دفاع از اهل بیت مونه شما خوشحال میشین. لیکن او تر نیست اصل مسئله که ای فقط باید دفاع از اهل بیت رکنه و یگو اهداف شوم یا اهداف شیطانی نداشته باشه. باید شما از زنی من جوانهای عزیز باید شما هوشیار باشین، سرسری و سطحی مسائل را باید توق نکنین. باید استعمار را باید سازش هایش باید دقت کنین. در خصوصا در آخر الزمان باید متوجه باشین که وظیفه از مو چی است و مو چی باید کنی. لذا یک فردی که ما مطالب را که میخوایم بگم متوجه میشین که چرا مو باید ای را اکسپوز کنی یا ای را دایرکت کنی، مناظره نکنی که ای زیادتر پروموت میشه. او یکی از زنی من توخین مثلا اینال بگیرین تحریر الشام دوری سوریه حمله کرد، داعش را که استموتر قبلا اینا جور کردن، القاعده و جبهه النصره و غیره را، طالبان را دمنی پاکستان یا دمنی افغانستان که آوردن. خب طالبان را البته خودی فوج پاکستان جور کرد و اید القاعده و داعش و جبهه النصره و یا آل تحریر الشام را که یک خوبصورت نو انداز آوردن. اینها شما تو که در کلان پیمانه مانند جولانی ولی انسان، مانند ابوبکر بغدادی ولی انسان ها یا طالبان تو کنی هیبت الله و غیر انسان ها، اینها در سطح کلان اینا گو عقیده به خدا ندارن. اینا کلانترین جاسوس از استعمار هسته، همزی مغربی ممالک هسته یا از امریکا هسته. در سطح کلان در سطح ریزه که جوانها برینواش شده اونها جنگ مونه، خب اونها واقعا همیشه خبر نداره که در کلان پیمانه درو چی کار میشه و مدرو چرا یوز میشه یا استعمال میشه. خب برای از نه باید اینا یک دلیلی باید داشته باشه که شما وارد میدان چونین یا شیعه را بکشین یا مثلا اینی کارا را که است انجام بدین. اینها ما یمی الله یاری را اینج جور مون از ملازاده ولی انسان ها را جور مونن، چینلز جور مونن و اینها ما مقدسات از نار توهین مونن، خلفای از نار توهین مونن. در تحریر الشام که اینا سوریه را درو میگره و دمزی شاید چند روزم یا شاید گرفته باشه، ختم کرده باشه، یعنی قبضه کرده باشه برای پورا سوریه. اینها را اگر تو مو ویدیوهاش تو خلینا موگه که مو ابوبکر و عمر و عثمان و از رفاها که استمیزنه. خب برای از جوانهای خوب، برای از سپاهیای خوب مانند جولانی ولی انسان ها، ابوبکر بغدادی ولی انسان ها، اینا مواد دکار داره، اینا دلیل دکار داره. اینها ما یمی ویدیوها نشون میده، ویدیوهای الله یاری نشون میده که تو کین توهین مونه، تو که اینی کارا رو نه. اینها را یکم جذبات شرکت از استفاده مونه و اینی جنگ ها را کست درام میندازه و بسیاری از بیگناه ها امیال دمزی جنگ سوریه بسیاری از افراد های بیگناه چی سنی بیگر چی شیعه بیگر کشته موشه از قحطی از گرسنگی دایی موسم یخ. اینها درو چی مشکلات درو برش تیر موشه اورای والله العالم. البته از اول بگم که مسئله که تحریر الشام که مالی حمله رکت کتی امزی ترکی کی زیاتر پیش قدم است، در مقدم فرنت لاین قرار داره کدی از نیتو یا کدی امریکا و یا کدی اسرائیل که یک جایی شده. این برنامه از ناسی بسیار قدیم که است بوده و متحده عرب امارات و مثلا سعودی و غیره اینها یا قطر و یا مصر و غیره اینا تمام برنامه ریزی شده بوده. از 2-3 سال پیش اینا این کارها را به عنوان از اینکه اگر حزب الله را مو شکست داده نتونستی دمنی زمینی مو یک بی پلان هم کسته داشته باشیم. لذا اینها همیشه از فرقه‌واریت و نامنهاد فرقه‌واریت استفاده من چنان که دمنی پاکستان هم ادارها بعض از ادارها از نامنهاد فرقه‌واریت استفاده من و مو میگنی که بسیاری از مردم در مضیقه گرفتار میشه، یعنی در مشکلات که گرفتار میشه، جوانهایش کشته میشه، خانه ها تباه و برباد میشه. مو که مایی شمور درو میگی که باید احتیاط کنین، باید هوشیار باشین. به خاطر امزی است که
مون نمیخوایی که در پاکستان یک نامنهاد فرقه‌واریت دروغ پروان چړاو شونه رشد داده شونه تا مشکلات ایجاد شونه اینج نه مسئله ایران است اینج نه مسئله ایگو ملک دیگه هست ما برای مردم خو مون نمیخوایی که از برای منبرهای اسم و مقدسات اهل سنت که اونها توهین شونه و زبات واقعا امینایی که طرفدار مولا را که است مولا علی علیه السلام را و طرفداری الایاری مونه یقین که اگر یک تخ شونه یک جنگ شونه امینا اصلا اول فرار مونه شما در کدام ظرفیت که است قرار دارین این ظرفیت شما چیه جغرافیه شما چیه است ما نمیگم ترس میدیم شما را که مو ترس مخورین نه مو بسیاری از کارها را که دم اهداف خو میخوای برسی اهل سنت را که میخوای اگر فرض که شیعه کنی بسیاری از راه هست چرا مو جنگ و جدل کنی چرا مو مناظره های غلط کست کنی امی علما هم که در مجالس ها که مجالس ها میخوانه ایام فاطمیه که برگزار میشه و در ایام محرم است موضوعات از نه چیه اگر موضوعات از نه اخلاق است اساسا موضوعات چه تاریخی مسائل است امی ولایت علی علیه السلام را ثابت مونی لیکن چی د یک اندازی که حساسیت ها زیاد نشنه مشکلات زیاد نشنه تفرقه زیاد نشنه نفاق زیاد نشنه فرقواریت من معاشره مو جنم نگره که معاشره متحمل شي نمیتونه مردم از متحمل شده نمیتونه مردم از یک بلوک مسائل اقتصادی و معیشتی که است گرفتار هسته پروردگار علم و شمور در آخر زمان بصیرت بده والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته